زنگ خطر رشد بیش از پیش اسلام هراسی در اروپای غربی توسط نماینده مجلس عوام بریتانیا به صدا درآمد. احزاب و جریانات راست افراطی به ویژه پس از عملیات 7 اکتبر به بهانه یهودی ستیزی به جان مسلمانان در غرب افتادند. ابتدا گزارش همکارم میلاد شادمان را در این زمینه با هم ببینیم. نازشاه نماینده پاکستانی تبار مجلس عوام بریتانیا از حزب کارگر طی یادداشتی برای یورو نیوز نوشته است: فقط اقلیت‌ها نیستند که در معرض خطر هستند، بلکه کشورهای غربی و ارزش‌های مشترک آنها، یعنی آزادی، عدالت و برابری نیز در معرض خطر هستند. خانم نازشاه در این یادداشت خود به خطر گسترش اسلام حراسی در اروپا پرداخته و نوشته است: در اوایل ماه ژانویه محتوای جلسه مخفیانه حزب آلترناتیو برای آلمان و نئونازی‌ها برای اخراج دست جمعی میلیون‌ها اقلیت قومی از آلمان فاش شد. اما این دسیسه بخشی از یک طرح مخفی شوم است که اروپا و غرب را فرا گرفته است، طرحی که با موج بی‌امان اسلام حراسی همراه است. این نماینده مجلس عوام بریتانیا در ادامه می‌افزاید: از زمان حوادث وحشتناک 7 اکتبر و حمله بی‌امان به مردم نوار غزه، جرائم مرتبط با اسلام حراسی در بریتانیا 600% افزایش یافته است. اما دولت بریتانیا به جای ترویج پیام‌های وحدت با سخنان تحریک‌آمیز پاسخ داده است. این نماینده مجلس از شهر برادفورد بریتانیا در خصوص مواضع اسلام حراسانه نخست وزیر هندی تبار بریتانیا می‌افزاید: اخیراً ریشی سوناک نخست وزیر بریتانیا در پاسخ به یکی از نمایندگان مسلمان پارلمان از واژگان اسلام حراسانه استفاده کرد که من مجبور شدم علیه آن در صحن پارلمان سخن بگویم. خانم نازشاه در ادامه به رشد اسلام حراسی جریانات راست افراطی از سوئد تا یونان و هلند می‌پردازد و به مواضع افراطی خیرت ویلدرس در هلند که پس از سالها سخنرانی‌های اسلام ستیزانه از جمله وعده ممنوعیت مساجد و قرآن داده شده اشاره می‌کند. خانم نازشاه در ادامه می‌نویسد: اگر دونالد ترامپ در ماه نوامبر سال جاری میلادی به عنوان رئیس جمهور آمریکا انتخاب شود، غرب به گوشه نگران کننده جدیدی تبدیل خواهد شد، جایی که اقلیت‌ها قربانی مشکلات جامعه غربی می‌شوند. برای مثال ترامپ اخیراً گفته است که مهاجران خون آمریکا را مسموم می‌کنند و این سخنان با تشویق شدید جمعیت همراه شد. بدون شک ورود او به کاخ سفید نشانه‌ای از تجدید حیات قدرتمندتر راست افراطی خواهد بود که باعث ظهور جسورانه پوپولیست‌های جدید در کشورهای اتحادیه اروپا می‌شود. این نماینده مجلس عوام بریتانیا در انتها به نقش آموزش و پرورش برای مقابله با اسلام حراسی اشاره می کند و می نویسد: به همین دلیل است که آموزش و پرورش باید نقش محوری داشته باشد. مدارس باید در برنامه‌های درسی خود با گنجاندن برنامه‌هایی به شناخت بهتر فرهنگ اسلامی از طریق معرفی افراد با پیشینه‌های مختلف کمک کنند. اوجگیری اسلام حراسی به ویژه پس از عملیات 7 اکتبر نگرانی‌ها در این زمینه را برای مسلمانان غرب تشدید کرده است. با توجه به اینکه اسلام حراسی در کشورهای اروپایی جرم انگاری نشده و معمولاً از بهانه یهودی ستیزی برای سرکوب مسلمانان استفاده می شود که به شدت جرم انگاری شده و به اندک بهانه مسلمانان با جریمه ها و مجازات های سختگیرانه مواجه می شوند، حال آنکه قرآن سوزان و هتاکان و حمله کنندگان به مساجد از امنیت قضایی کامل برخوردارند، این فرایند غیرعادلانه برخورد دولت های غربی و احزاب راست افراطی چرخه خشونت، نفرت، ترور، تبعیض و افراطی‌گری را تندتر و تندتر نموده است. میلاد شادمان، خبرگزاری اخبار شیعه. دکتر محمد عیسی خاقانی، کارشناس مسائل سیاسی همراه ما هستند. آقای دکتر سلام عرض ادب. با عرض سلام به شما و بینندگان عزیز. ممنونم. آقای دکتر، ریشه های اسلام حراسی در اروپای غربی چه دلایل اجتماعی داره؟ بفرمایید. در اروپای غربی از روزهایی که امپریالیسم همیشه دشمن یک دیگر را داشت، این مشکل خلق شده بود. از روزهای جنگ شمال و جنوب آمریکا که جفرسون گفت با شمال پیروز شود، تا روزهایی که کمونیست در مقابل غرب ایستاده بود و کمونیست به پایان رسید، این نقشه دشمن باید موجود باشد را ساختن، یعنی یک فرمولی ساختن که باید یک دشمنی روی زمین باشد. این فرمول امپریالیسم که به دست کسانی که اسلحه می‌سازند ساخته شده، یک دشمن جدیدی که هنگینتون آن را انتخاب کرد که در
برخورد تمدن ها رو منتشر کرد، خیلی به مشام غربی ها خوش اومد و اسلام رو انتخاب کردن، محیط را برای این قضیه آماده کردن، کشورهای دروغین اسلامی را ساختند و این کشورها به عنوان کشورهای حمله کننده به هر چه فکر غربی است شروع کردن کار کردن. از این نظر این کشورهای ساخته شده به توسط غرب که اسلام را اسلام جنگجو نشان می‌دهد، حراس را در همان محیطی که خودشون در غرب ساخته بودند به وجود آورد که یک اسلام واقعا خطرناکی که ما در دنیا داریم که شاید همه را به خطر بندازه. این محیط و این فرمول سازی غربی ها منجر شد که این قضیه یک قضیه مهم بشود. در واقع اگر به کتاب های تاریخ سیاسی برگردیم خواهیم دید از جفرسون تا برنارد لویس تا هنگینگتون همگی همین فکر یک دشمن خطرناکی که هراس در غرب می سازد و شاید غرب را بسوزاند، به اضافه اینکه ساختن یک کشوری به نام اسرائیل که همیشه مظلومانه نشون داده بشه و همین مسلمانای هستن که میخوان این اسرائیل مظلوم را از بین ببرن، حکمی صادر کردن که میتوانن این مجموعه را جمع کنن و این فرمول سازی را به نتیجه برسانن که اسلام مورد هدفشون قرار گرفته باشه. این از وضع تاریخ و محیط اروپا و اسلام حراسی است. بله آقای دکتر، چرا غرب چشمهای خود را برای واقعیت اسلام علوی و اسلام رحمانی اهل بیت علیهم السلام بسته؟ نباید باز کند. حتی اگر جانب روشنی از این اسلام را ما به غرب نشون بدیم، غرب این روشنایی را خاموش خواهد کرد، چون اسلام علوی همون اسلام دموکراتی، همون اسلام دموکراسی و اسلام فکری خواهد بود. اینا در فرمولی که ساخته بودن، همینطور که سابقا گفتم، فرمولشون باید این اسلام جنگجو باشه، اسلام خطرناک باشه، اسلامی که هراس در اروپا بزدازه. اسلام علوی، اسلام علی ابن ابی طالب، آن شخصی که گفت نمی شود یک نفر مسیحی در سرزمینی که من حاکم او هستم مظلوم باشد، اینو نمی باید در فرمول خودشون قرار بدن، چون خود بنا و اساس این فرمول غربی ساخته شده اسلام هراسی است. حضرت علی ابن ابی طالب، حضرت حسین با قیام عظیمش علیهم السلام، با این قیامشون، با این فکرشون، هیچ وقت اسلام را به نام اسلام هراسی نخواهند ساخت. از این نظر ما اسلام های مثلا ساختگی غربی را اسلام سیاسی میبینیم، تا هر گونه که غرب میخواهد این اسلام سیاسی را بسازد، میتواند به ملت و به محیط غربی نشان دهد که این اسلام یک خطر و یک حراسی برای غرب است. بله، احزاب راست افراطی، اسلام ستیز و جریانات سلفی وهابی تکفیری در دو سوی افراط و تفریط حرکت میکنند. راه مقابله با هر دو سوی این افراط و تفریط چیه؟ این راه را باید ما بسازیم، چون غربی ها خودشون این اسلام های سلفی و وهابی و اسلام های دینی سیاسی را در آزمایشگاه غربی تجربه کردند و این تجربه واقعا پاسخگو هم بوده و یک نتایجی نشون داده که این اسلام خطرناک، اسلام دینی سیاسی، اسلام وهابی سلفی تکفیری یک اسلام خطرناک برای همگی است. از این نظر بر ماست، ما مسلمانان معتدل، مسلمانای خط نبوت و پیغمبر و آل بیت، بر ماست که این اسلام خطرناک تکفیری وهابی را برای دیگران نشان دهیم و بگوییم که این اسلام واقعا نیست، این اسلام ساختگی خود غرب است. چون اگر این اسلام خطرناک سلفی وهابی و دیگر اسلامان سیاسی در منطقه نبود، هیچ وقت محیط غرب و فکر مجتمع غربی هیچ وقت از اسلام هراس نخواهد داشت. اینا ساختگی غربی هستند که میذارن غربیان اعتقاد داشته باشند که یک نفری شاید تمام اسرائیل را بسوزاند یا یک نفری خود را منفجر کند و این کارها را فقط مسلمان ها می کنند. اینا خودشون عرضه خود غربن برای همون کار امپریالیسم
300 سال پیشی که در آمریکا رخ داد که یک دشمن همیشگی این تمدن‌های جهان را در خطر میندازه. کمونیست که بود اسلام راحت بود، ولی در پایان راه کمونیست سال 1980 یک ساخته جدیدی به نام اسلام خطرناک، اسلام سیاسی در مشرق زمین ساخته شد که این اسلام یک هراسی در غرب بندازد که ما خطرناکیم و واجب بر ماست که اینجا برای بار دوم تکرار میکنیم، این واجب بر ماست که یک اسلام واقعی نشان دهیم، مثل خود شبکه امام حسین فکری که دارن نشون میدن یک فکر واضحی از اسلام بدون خطر و مجتمع قبول کن و متمدن. اینو اگر نشون دادیم میتونیم ما در مقابل اون اسلام خطرناک و اسلام تفجیری و اسلام قتل وایسیم که خود ساخته غرب است. بله، تشکر میکنم از شما آقای دکتر محمد عیسی خاقانی، کارشناس مسائل سیاسی همراه ما بودند.